بچه سلام، وقتتون بخیر. صدای من رو دارین؟ عرضم به حضورتون که حالا ما این یکی دو هفته مقداری به خاطر همین مسائل کرونا و اینجور چیزا برنامه همون به هم ریخته، به در صورت ما داریم تمام تلاشمون رو میکنیم که تصویر ندارین. تصویر ها هنوز که تصویر شیر نشده. عرضم به حضورتون توی این چند وقت چون تایم تا گذاشتن تا ساعت 9 یکم برنامه به هم ریخت، حالا انشالله سعی میکنیم از این بعد همین تایم خودش باشه. توی این جلسه میخوام ترکیب توابع رو، یک تستای مهمش که توی جزوه دوم هست رو بررسی بکنیم. قبل از اون من میخوام یک مقداری در مورد توابع وارون توابع جمع‌بندی بکنم، بعد بیان سراغ ترکیب توابع. اگه جزوه رو بیزمت تیز بکنید شیر بکنید ممنون میشم. خب من بچه ها، من اینجا چیز رو ندارم. خب من یه جمع‌بندی بکنم از وارون. نگاه کن، خیلی از بچه ها حالا توی فیلم های مختلف یا توی کلاس های مختلف به بچه ها القا میشه که کلن تمام تست های وارون با اون عدد گذاری حل میشه، در صورتی که خب اینجوری نیستش. یا حالا خیلی از بچه ها این تفکر اشتباه رو دارن یا معلم ها فقط میگن آقا همینه، که این واقعا این نیستش. ما انواع تابعی که داریم، یک تابع خطی، شما باید وارونش رو بلد باشی حساب بکنی، بعد تابع درجه دو. من برای درجه دو براتون فرمول گفتم، درجه دو بعد چی؟ درجه سه، بعد رادیکالی و پنج نمایی، نمایی و لوگاریتم. اینا توابعی هستن که شما در حالت کلی باید بتونید حلشون بکنید، یعنی نه اینکه فقط عدد گذاری بکنید، باید بتونید اینها رو به دست بیارید. خب من تابع خطی و تابع هموگرافی هم بوده، تابع 6 تابع گویا یا همون هموگرافی، که اینا رو من بهتون گفتم. خب ناکن درجه دو رو، خب تابع خطی رو گفتم، تابع درجه دو رو گفتم، تابع درجه سه تا حدی گفتم، تابع گویا رو گفتم. سلام سلام. تابع گویا رو گفتم، حالا تابع درجه سه رو حالت خاص گفتم، گفتم زمانی که فقط لور باشه، یعنی ایگره مساوی با ایکس به توان سه باشه، وارونش میشه چی؟ سور. وارونش میشه چند؟ سور. بعد حالا در حالت کلی رادیکال خیلی سخت نیست، نمایی هم که خیلی مهمه. الان نمایی هر سال، یعنی پارسال توی کنکور تست اومد، بنابراین حتما باید بلد باشین. حالا من توی کلاس های مختلف، حالا توی یک سری از بچه ها مثلا نمایی رو هنوز نخوندن، حالا الان فعلا توی این جلسه نمیگم، ولی بچه ها حتما یادتون باشه بعد از این که امسا از این تست اومد، من توی جزوم آوردم، بعد از اینکه دو تا سوال آوردن، این سوالا رو یادداشت بکنید. سوال هفت همین ترکیب توابع، سوال هفت و سوال بهتون میگم سوال 62، سوال هفت و سوال 62 توی جزوه تدریس هم هست. سوال هفت و 62 از کدوم؟ از جلد دوم ترکیب توابع. ترکیب توابع. اینا رو حتما امسال تو کنکور از این تست داشتیم. امسال از همین وارون نمایی تست داشتیم. خب تابع هموگرافی هم که گفتم، حالا تابع درجه 3 صفحه چند؟ صفحه کتاب من با شما فرق میکنه. این آته آره، این کتاب من صفحاش با شما فرق میکنه، ولی فکر میکنم هولوش 170 و اینا بشه. اون نوشتن تستای ترکیب توابع اونجا. اینا رو بچه واروناش رو باید بلد باشید.
وارون اینها رو باید چه کنید بلد باشین. حالا بیاین اینو پس من یه مروری کردم، الان میخوام درجه 3 رو بگم بهتون. درجه 3 رو بگم توی این جلسه نمای و لوگاریتم رو بزنین. بعد از اینکه من در واقع به همه بچه‌ها لوگاریتم و نمای رو درس دادم، بعد اونجا میگم. پس اونایی دیگه هم که قبلا گفتم درجه 3 هم یه مروری بکنم. خب بیایم اینجا سوال اینو نگاه کنید، گفته تابع فلان مفروض است. خب گفته تابع فلان مفروض است، بعد گفته اگر تابع جی اکسین باشد کدام یک از انتقالهای زیر بر روی افمن های یک منطبق میشد. الان نگاه کن ما اینجا افمن های یک رو لازم داریم، ما باید افمن های یک رو به دست بیاریم. خب بچه ها اگر دقت بکنید افمن های یک یک چیه؟ تابع درجه 3 گسترده. یعنی شما اینجوری نیست، مثلا اگر به این شکل بود ایگرگ مساوی با ایکس به توان 3 بود، اینجا میمدین چی کار میکردین؟ اینجا میمدین دهات کلی ایکس مساوی با وای به توان 3، بعد ریشه 3 میگرفتید میشد فرجه 3 ایکس. این اگه اینجوری بود، ولی الان اینجوری نیست. ببین اگر من الان توی این سوالی که هست اینجا اگر من به جای ایکس وای بذارم، نگاه کن اینجوری میشه ایکس مساوی با وای به توان 3 منهای 6 وای 2 به علاوه 12 وای منهای 7. من اینجا الان وای رو نمیتونم تنها بکنم، من باید یه کار بکنم که وای تنها بشه. من این کار رو نمیتونم انجام بدم. خب بچه ها تابع درجه 3 هر تابع درجه 3 وارون پذیر نیست، وارون پذیر نیست درجه 3. حالا شما تو کتاب نظام جدید حذف شده درجه 3 برای بچه های تجربی، ولی بچه های رشته ریاضی تو فصل آخر مشتق و کاربرد مشتق میخونن. درجه 3 چند حالت داره؟ یه حالتش به این شکله، ببینید من فقط دارم بهتون دید میدم، یه حالتش به این شکله، فقط در این حالت در واقع وارون پذیر، زمانی که شبیه لور میشه. خب حالا پس ما زمانی که درجه 3 ما دادن چی کار بکنیم؟ چه جوری وارونش رو حساب بکنیم؟ به من گوش بکنید. ما نگاه کنید، بهتون گفتم وقتی اینجا به این شکل گسترده بود، بیاین این پایین صفحه اینجا خالیه، اینجا رو به این شکل با عدد گذار، با عدد خیلی سختای محمدزاده، یعنی اصلا روش خوبی هم نیست، نمیدونم حالا چجوری با عدد گذاری رفتی. حالا یک روش خوشگل بهتون بگم بچه ها، یک سری از اتحاد درجه 3 رو نگاه کن باید حفظ باشی. نگاه کن اینا x به علاوه 1 به توان 3، اینا رو بنویسید همینایی که حالا اگر آسون بوده که چی. خب حالا من خب روش کلیشو بهتون بگم، یعنی یه روشی که ممکنه حالا بگه وارون این با چه تابعی برخورد داره، اونجا دیگه نمیتونید، حتما باید وارونش حساب بکنید. نه اینایی که میگم رو باید حفظ باشید. ببینید این میشه x، ما حالا خود اینا نوشتم حفظی نمیخواد بکنید، فقط بهتون میگم چجوری از اینا استفاده بکنید. میشه 3x به علاوه، اینا رو بنویسید بچه، بعد اگه منها باشه میشه x منها 1 به توان 3 میشه x 3 منهای 3x2 به علاوه 3x منهای 1، بعد اگه اینجا باشه x منهای x به علاوه 2 به توان 2 میشه x 3 به علاوه 6x2 به علاوه 12x به علاوه 8. حالا اگه منها باشه میشه x 3 منهای 6x2 به علاوه 12x منهای 8، بعد اینجا باشه x به علاوه 3 به توان 2 میشه x 3 به علاوه 9x2 به علاوه 27x به علاوه 27. آره تمامشو 3 کردم، اینا 3، اینا 3، x منهای 3 به توان 3 میشه x 3 منهای 9x2 به علاوه 27x منهای 27. خب دقت بکنید بچه ها چند تا اتحاده، اینا رو خودتون هم میتونید به دست بیارید، ولی اون چیزی که من میخوام اینه. نگاه کن
ما از این ور به این ور رسوندن رو دیگه بعد بلد باشیم دیگه. اولی به توان 3 به علاوه 3 برابر اولی در دومی به توان 2 به علاوه 3 برابر دومی به توان 2 در اولی به علاوه 3 به توان 2. یعنی ما از اینجا از این ور به این سمت راحت بلدیم. حالا نگاه کنید توی کنکور اگه اینجوری به صورت گسترده باشه، حتی من قبلا هم بهتون روش هورنر رو گفتم، حالا تو حد باز دوباره بهتون میگم. خب یکی از روش ها هورنر که اون خب طولانیه. باید شما بچه ها این ضرایب رو تو ذهنتون داشته باشید، این ضرایب رو تو ذهنتون داشته باشید. مثلا نکن اینجا 1 3 3 اینجوری 1 درجه 3 که داشتین، این باید بدونید چی میشه، میشه x به علاوه 1 به توان 3. تو ذهن نمیخواد حالا دقیق حفظ باشی یا دقیق نمیتونم نمیخوام حفظ باشی. اینجا نگاه کن، اینجا الان x3 داری، اینجا 8 داری. ببین با همین دوتا میتونی اینا رو بازیابی کنی. من میخوام تو ذهنت باشه که آقا اینا چون خیلی روتینه تو کنکور قرار الان اینجا بهتون میگم، خب بعد میری سر جلسه کنکور میبینی میاد، همینا میاد. چون بچه چون طراح سوالایی رو میاره که بچه‌ها مشکل دارن. نگاه کن حالا میخوای اینا رو به صورت، ببین الان اینجا x3 داری، اینجا x3 داری، اینجا 1 به توان 3، اینجا x3 داری، اینجا -1 به توان 3، اینجا باز x به توان 3، اینجا 2 به توان 3 داری، اینجا x به توان 3، اینجا -2 به توان 3، اینجا x3، اینجا 3 به توان 3، اینجا x3 -3 به توان 3. نگاه کن باید اینا رو بلد باشی. یعنی وقتی که همچین چیزایی میبینی، همچین ضرایبی میبینی، 6x2 12x، -6x2 12x، 9x2 27، -9x2 27. حالا نگاه کن بیا این سوال اینجا، اینجا چی میبینی بچه ها؟ اینجا الان من این رو میبینم، ببین پس اینجوری میاد سوال. نگاه کن x3 منهای 6x2 به علاوه 12x منهای 7. خب میام چی کار میکنم؟ میگم ای این ضرایب برای من آشنایه. نه اینجا چون منفیه پس اینجا هم 12x و 6x داره، این هستش اون در واقع به این شکل بود، x3 منهای 6x2 به علاوه 12x منهای 8 بود. ولی اینجا نکن این منهای 7ه، خب این نداره، من میمیسم منهای 8 به علاوه 1. حالا اینو اگر من از اتحاد استفاده کنم، از اتحاد مکعب استفاده کنم، این چی میشه بچه ها؟ این میشه به این شکل. چیزی که تر رو از شما خیلی هم منطقیه، چون شما اینا رو توی دهم داشتین، میشه x منهای 2 به توان 3 به علاوه 1. خب پس من اونو نگاه کن الان چی کار کردم. آره دیگه همون همینقدر کلی یادت بیاد، آره همینقدر کلی یادت بیاد. نگاه کن این ذره تو چشمت آشنا باشه، مازن تو ذهنت آشنا باشه. من نمیخوام دقیق حفظ کنی، تو همینا میاد بچه، از این بیشتر نمیاد. همینقدر که بدونی آره این چیه. تو نه رفتی عدد، آره تو همسه احتمال زیاد کافی، یعنی بیشتر نمیاد چون خیلی بزرگ میشه. مثلا حالا مثلا 4ش میشه چی؟ 64. فهمیدم چی میگم؟ این آخرش مهمه. ضرایب رو اینجوری چون اینا رو نمیدونم حالا تو دهم کار کردین یا نه، وقتی حالت گسترده باشه مثلا شما این رو بلدید دیگه. ببین مثلا میگه x2 به علاوه 4x به علاوه 4، اینو هم دیگه چشمت عادت کرده، هم ببینی میگه x2 بر x به 2 به توان 2. اینجا هم دقیقا همچین اتفاقی باید بیفته. اوکیه؟ باید بتونی این رو به دست بیاری. حالا پس الان من نکن از این حالت گسترده اینو تبدیل کردم به این حالت، از حالت گسترده این fx من شد، این fx من شد x منهای 2 به توان 3 به علاوه 1، این شد fx من. حالا نکن دیگه میتونم اینو چیکار کنم؟ وارون این رو حساب کنم. اینجا دیگه تفاوت اینجاست. این الان واقعا یه سوال خیلی استانداردیه. خیلی از معلم‌ها میان چیکار میکنن؟ میان برای اینکه ساده باشه فقط همون عدد گذاری رو میگن، اینا رو نمیگن. خب اینا بعد میاد، دقیقا همین امسال تو کنکور نمایی اومده بود،
و میاد دوباره هر سال وارون میاد بچه ها. هر سال امسال 3 وارون اومده بود، هر سال وارون میاد و قطعا باید کار بکنید. خب حالا اینجا نکن x و y رو اسمش رو عوض میکنیم، حالا روش کلی نکن x و y روش اسمش رو عوض میکنیم میشه چی؟ میشه y منهای 2 به توان 3 به علاوه 1. حالا y رو چیکار میکنیم؟ یک کار میکنیم تنها باشه، اونجا 1 میاد این سمت، پس y منهای 2 به توان 3 مساوی با x منهای 1. حالا از طرفین فرج 3 میگیرم، y منهای 2 مساوی با رادیکال x منهای 1 با فرج 3، منهای 2 میره اون سمت، پس y میشه چند؟ y میشه 3x منهای 1 به علاوه 2. این از این. خب حالا نگاه کن، الان میگه آقا این داره سوال رو ببین چی میشه، الان ما وارونش رو به دست آوردیم، حالا سوال رو به من حل کنید، بگید آقا ببین این جی ایکس چه باید چجوری انتقال پیدا کنه که به این برسه. خب اینجا یک واحد به سمت چی؟ یک واحد به سمت راست و دو واحد به سمت بالا، میشه گزینه چند؟ میشه گزینه 3. یعنی شما از اون بخواید به این برسید به این شکل میشه. قبول شد؟ اوکی؟ خب حالا چون پس این حالت کلی رو بچه یاد بگیرید، یعنی نترسید، نگید که حالا یک سری جا تابع خیلی سخت هم اون آره، ولی زمانی که شما عرضم به حضورتون تابع اینجوری بود یاد بگیرید. آیا معذر این راحت تر نبود تا اون عدد گذاریه؟ خب بعد حالا نگاه کن، ممکنه مثلا توی کنکور به شما اینو اگه میخواین اسکرین‌شات بگیریم خیلی از این خیلی میتونه سوال بده. بعد درجه 3 بچه فقط در حالتی نمیدونم حالا چجوری عدد گذاری کرده، فکر کنم خیلی هم، یعنی من که خودم حسابش نداره. بعد حالا میدید تو کنکور چجوری میاد؟ ها من حالا تو کنکور مثلا میاد میگه آقا وارونه این، الان اینا کن وارونش این شده، حالا بعد توضیح داره منظور نگاه کن اینجا وارونش شده این، الان واسه رو میگم باز کن که توضیح بدیم، اینجا میگه وارونش شده این، حالا میگه آقا وارونه این تابع، یعنی سال کنکور میگه وارونه این تابع مثلا این من اگه تر را باشم اینو میگم، میگم وارونه این تابع، یعنی بعد دانش آموز باید بلد باشه که اینو بعد حالت از اتحاد استفاده کنه، میگم حالا وارونه این با خط مثلا ایگرگ مساوی با ایکس به علاوه 1 در چه نقطه‌ای برخورد دارد. از اینا زیاد کار کردیم دیگه، خیلی اصلا نه چه سال حرفه‌ای شد، خیلی راحت. خب حالا طراح میتونه هر کدوم از اینا رو بده، مثلا اینجا اینجوری میتونه بده، نگاه کن اینجوری باید کار کنید، نه اینکه همش به نکته این نکته این رو حفظ کن این نکته، نه این اصلا فایده نداره، قشنگ مفهومی. خب نگاه کن اینجا مثلا من اینجوری میتونم بدم، بگم x به علاوه 3x2 به علاوه 3x به علاوه 4، بعد میگه این ضرایب برای من آشنا هست، این ضرایب آشنا رو بچه حتما حفظ کنید، بگید این میشه x به علاوه 1 به توان 3 به علاوه 3. نکن من الان از این راحت اومدم رسیدم به این، حالا وارون این رو به دست میارم خیلی راحت. اوکی شد؟ پس وارون درجه 3 رو یاد بگیرید. پس نه اون وارون درجه 3 ما میدونیم لور وارونش میشه سور، ولی توی این قسمت اینجا نگاه کن چون به صورت گسترده هست اول باید چیکار کنیم؟ جمعش بکنیم. این از این. حالا یه سوال دیگه از وارونا که مهم بود جا مونده بود احتمالاً، سوال بیاین 24، این سوال هم سوال مهمیه، نه فرمول کلی نداره، کلا فقط درجه 3 که فرمول دلتا و اینا داره. بعد من روش هورنر هم بهتون گفتن دیگه مازن نگفتم، اگه نگفتم توی حد میگم. خب بیاین سوال 24 نکنی، سوال 24
گفته این تا سال 24 گفتم ها، فکر کنم تو هم فصل چیز گفتم، فصل نامعادله گفتم، گفته تابع با ضابط فلان، حالا میگم نه نباش میگم، تابع با ضابط فلان در یک باز نزولی است. خب الان اینجا نگاه کن، تو چجوری میخوای باز اینجا عدد بدی؟ نمیتونی عدد بدی، باید اول ببینی در کدام باز نزولی است. اینا این سوال از وارون من سوال زیاد حل کردم، هر کدوم از این سوالا بچه‌ها میتونه تست کنکور باشه، هر کدوم از اینها میتونه تست کنکور باشه. خب بعد اینجا رو دقت کن، میگه در یک بازه نزولی چجوری، آها اینا چجوری از کجا تشخیص بدن نزولیه؟ از کجا تشخیص بدیم؟ از بازه بندی چیا رو؟ آسولا رو حل نفهمیدم. از نمودار، نمودار باید اول، من اینا رو بهتون گفته بودم، زمانی که بین دو تا تابع، یعنی تابع ضربی، نه که اینجوری ضرب شده باشن، بین تابع ضرب شده باشن، یه تابع اینم یه عبارت در عبارتی که ضرب شده باشه، میتونی چیکار کنی؟ به صورت نمودار رسمش بکنی. بچه‌هایی که فیلم ها رو ندیدن، اونایی که یعنی اونایی که دانش آموز خود من نیستن، اینا حتما من نگاه کنن. خب ریشه هاش چی بود؟ ریشه این دویه، ریشه این چند؟ صفره. خب میاد چی میشه؟ میگه یک ریشه صفره، یک ریشه دویه. گفتیم قدر مطلق مثل نوره، اینا یه عدد بزرگتر از دو میدن، اینجا میشه مثبت، از بالا شروع میکنن، اینجا مثل نوره میاد برخورد میکنه به این، بعد تیز برمیگرده اینجا، اینجا نرم میشه، ریشه بعدی خطی عبور میکنه. اینو که دیگه گفتم بهتون. خب این وسط چنده؟ این وسط یکه. حالا در کدوم، در کدام بازه نزولیه؟ در این بازه. حالا اینجا شما یه عدد انتخاب کن، ما که نمیدونیم در کدوم بازه نزولیه، اینجاش تیزه، اینجاش تیزه که حالا من بد کشیدم، فقط اینجا تیزه تو خود را. اینا رو حتما بچه یاد بگیرین که بعد که رفتیم توی مشتق و کاربرد مشتق، اینا خیلی مهمه و اونجا ما میترکونیم با همین نمودارا. خب حالا یه عدد این باز این وسط بده، سه دوم دیگه. حالا خب اینا دیگه راحته، مثلا اگه سه دوم بدم توی همین تابع اینجا، من اگه به جای x بذارم سه دوم، به جای x بذارم سه دوم، وایش میشه چند؟ وایش میشه سه چهارم. این عضو چیه؟ عضو f. بعد سه چهارم و سه دوم بعد عضو f منهای یک باشه. اگه برین تست بکنین، فقط گزینه سه این حالت رو داره، فقط گزینه سه این حالت رو داره. نگاه کن، اینم میتونه یکی از سوالای کنکور، من از این چند مورد حدس میزنم. خب از همین، از خود یک و دو هم، یعنی چه از خود یک و دو هم تونستن؟ از خود یک و دو میدونین، چون تو خود یعنی مرزها هست، شاید مثلا دوتا گزینه رو رد نکنه، شاید مثلا یک دونه گزینه رو رد کنه. آره مثلا اونجا خود مرزها هست، ممکنه فقط من میام اگه اون عدد بینش رو انتخاب کنی، خب اگه عددی بینش رو انتخاب بکنی، آیا ما از این بین انتخاب بکنی، اینجا گزینه‌های بیشتری رد میکنه. اگه بیای همون مرزها رو انتخاب، من همیشه پیشنهاد میکنم مرزها رو انتخاب نکنید، مرزها رو انتخاب بکنیم، شاید مثلا ممکنه چیز باشه، عرضم به حضور شما خود این مرزها هم تو جواب باشه. اوکی؟ کلا که مشکلی نداره، حالا توی این گزینه هم چیز دارم، ولی در کل بهتر انتخاب نکنیم، چون ممکنه چند تا گزینه مرزها رو داشته باشه، در کل بهتر انتخاب نکنیم. خب حالا نگاه کن، پس من اگر بخوام، حالا ایشالا اون موقع چیز جمع‌بندی میکنم براتون که از وارون که تست میاد کدوم ها میاد. یه مدل تیپ وارون هم اینجوری میتونه بیاد که یک نمودار قدر مطلقی میده، میگه وارونش رو حساب کن و عرضم به حضورتون در کدام بازه نزولی صعودیه، ممکنه مثلا اینجوری بده. اینا رو من دیگه بهتون یاد دادم همشون، مثلا میتونه اینجوری بگه x به علاوه 2 منهای مثلا x منهای 1، مثلا میگه در بازه‌ای که نزولی است وارونش رو حساب بکنید، اینجوری هم میتونه بده. پس بنابراین حتما اینها رو به دقت مطالعه بکنید. خب بریم حالا، این که از وارون بود خیلی هنوز
به نظر من وارون جای کار داره، چون وقتی سه تا سوال فقط از وارون داره میاد، این نشون میده که وارون یک قسمت مهمیه و هم تو 11 هست هم تو 12 هست. حالا بریم این بحث، این فصل ترکیب توابع بچه ها سوالای مختلف زیادی داره، خیلی با هم خوب ترکیب شدن. من حالا یکی از دلایلم که سوالا رو ترکیبی آوردم این بوده که شما تو فصل ترکیب توابع از وارون هم مرور داشته باشین، یعنی اینجوری این تستا مثلا توش انتقال داره، وارون داره، خیلیاشو قبلا کار کردیم، سخت نیست. فقط میخوام توی این جلسه ببینم اون تستایی که مربوط به در واقع، چون بچه‌ها میدونید چجوری میخونن، میان همش مثلا ترکیب توابع میخونن، بعد میان تو ترکیب توابع خوب همه رو درست میزنن، ولی این خوبه که ناخودآگاه مرور بشه. یعنی این برای من، برای همین تستا رو یکم ترکیبی هم آوردم، مثلا یه دفعه توش انتقال گذاشتم، وارون گذاشتم، اینا خیلی اصلا نمیشه اینا رو از هم جدا کرد، اینا مباحثی هستن که نمیشه اصلا. خب سوال 3 گفته که اگر اف ایکس این باشد و جی ایکس این باشد، دامنه جی او اف، دامنه جی او اف رو میخواد. بچه من دامنه جی او اف دو خیلی ساده های چیز محمدزاده دو، خب تنها کاری که حالا اینا رو باز جلسه بعد حل میکنم، خب الان میخوام ترکیب توابع، فقط الان مثالایی که مال ترکیب توابع میخوام حل کنم. دو این رو ها با ترتیب، این فقط تنها کاری که میخواد آقای محمدزاده انجام بده اینه که یه بار بدون قدر مطلق اینو رسم کن، بعد چون قدر مطلق اومده هول و هوش x، قسمت منفی های x رو پاک کن و فقط قسمت مثبت ها رو هم قرینه کن. این اونه، خیلی ساده است. خب گوش کن حالا اینجا رو میگه دامنه این، من بهتون گفتم اول ماشین این رو بسازی، نکن x میره تو f، f میره تو g، این میشه ماشینش. بعد دامنه f و g رو چجوری بچه ها درست میکردیم؟ میگفتیم روش زد، روش زد چی بود؟ ضابطه اولی در دامنه دومی. خب بچه ها دامنه دومی چجوریه؟ دامنه این جی هست آر منهای صفر. یعنی چی آر من؟ خب من اینجا که نمیتونم اینجا الان ضابطه اولی که تو اینجا ایکس نداره که من نمیتونم بذارم، من همون آر منهای صفر رو میگم یا ایکس ها بزرگتر از صفر یا ایکس های کوچکتر از صفر. خیلی خوب، حالا پس این میشه دامنه چیه؟ دامنه دوم، در واقع دامنه دومی، دامنه تا اینجا فهمیدین این دامنه دومیه، دامنه دومی. حالا ضابطه اولی رو تو دامنه دومی قرار میدیم. ضابطه اولی چیه؟ اف. خب من اینجا رادیکال ایکس رو میذارم اینجا، اینم میذارم اینجا، یعنی هم بالای گذاشتم هم این، که اصلا مثال نقضه، این که اصلا هیچ، چون اصلا رادیکال خروجیش میشه چی؟ مثبت. بعد این اصلا گفته رادیکال زیرش من اصلا کمتر از اصلا رادیکال کمتر از من صفر نمیشه، پس این اصلا خودش خط میکنه که هیچ. خب حالا این میشه رادیکال x بزرگتر از صفر. بچه‌ها بعد x بزرگتر از چند باشه؟ x بزرگتر از صفر. تمام شد، رفت گزینه 1. اوکی؟ ضابطه اولی در دامنه دومی، خیلی راحت، اصلا هیچ از اون که تعریفای کتاب هیچ کنون نمیخواد بری. 4 سوال 4 ها نمیتی من اشتراک هم بگیری همین میشه. خب ضابطه اولی F دیگه، درسته؟ دامنش چی میشه؟ حالا این ها که مرحله بعد، مرحله بعد اینه که من بهتون گفتم روش Z چی بود؟ ضابطه اولی رو در دامنه دومی بذار. خب این الان این قسمت مرحله اول، این چیه؟ این زده، این نتیجه زده، این نتیجه زد، نتیجه زد. خب بعد تو نتیجه، حالا گفتم بعد نتیجه زد رو بعد یه دامنه اولی رو به دست بیار، بعد با هم اشتراک بگیر. انتهای روش زد این بود دیگه. حالا دامنه اولی، دامنه اولی چیه؟ افه. این دامنه اف دامنش چی میشه؟ میشه ایکس های بزرگتر مساوی صفر. خب حالا از این دوتا اشتراک بگیر،
از این و این اشتراک بگیر، اشتراک بگیرم چی میشه؟ میشه x بزرگتر از صفر. درست شد؟ آه زو اوکی؟ خب الان متوجه شدی یا نه؟ نه کن کلن بله در کل باید این کار انجام بدیم آیه محمدزاده، ولی یک سری وقتا انجامم ندی درست در میاد، ولی کلن باید انجام بدی. نه کن بچه ها اصلا کله، حالا اونایی که باز معلم های مختلفی دارن عرضم بوضوع شما، باید اول از روش زد بیای ضابطه اولی رو در دامنه دومی قرار بدی، یک نتیجه ما میده، این نتیجه رو بعد اون نتیجه رو با تابع اولی اشتراک بگیریم. خب نه تا الان هر جا رفتیم آره لازم، ولی یه وقتای لازم میشه آره محمدزاده، اینو حتما حواستون باشه، همین امروز احتمالا بهش برسیم که این کار باید انجام بدیم. خب به این سوال بعدی، سوال بعد این که 4 رو که حل کردیم، 5 بچه نکن باز 5 مال امروز نیست، مال ترکیب تعامل نیست، مال دامنه و ایناست، خیلی سخت هم نیست، بعد اینا رو با جلسه بعد حل میکنم، میخوام الان امروز فقط ترکیب، میخوام ذهنتون این مال انتقال هاست، اینم سخت نیست. خب حالا نگاه کن این سوال 7، این سوال 7 امسال من این رو الان توی جزوه هست دیگه. خب برید سوال کنکور در واقع امسال هم نگاه کنید ببینید چقدر شبیه این بوده، ولی چون من میدونم خیلی از بچه‌ها هنوز لوگاریتم مسلط نیستن، من اون قسمتی که مال لوگاریتم گذاشتم زمانی که تستای لوگاریتم زدم اینا اونجا باز دوباره بهش انجام، یعنی وارون اینو بعد به دست بیارین، چون از بعضیتون نخوندین اینا وارون اینو بعد به دست بیارین، حالا بهتون یاد میدم وارون اینو. خیلی سختم نیست، آسونه، اینو پس تو ذهنتون حتما داشته باشید. خب سوال 8، سوال 8 رو دقت بکنید، گفته اگر fx این باشه، بعد f جی ایکس به علاوه 1 این باشه، ضابطه جی ایکس چی میشه؟ نگاه کن اینجا چون توی این سوال خودش جی ایکس رو داده توی ضابطه ها، بهترین روش روش عددگذاریه. حالا من همه جا با روش عددگذاری مخالفم، ولی توی این سوال خوبه، چون اینجا نگاه کن خودش گزینه ها رو داده، بعد این سوال از روش عادی هم خیلی سخت میشه. نگاه کن حالا اینجا دقت بکن، من این ماشین رو درست بکنم، این ماشین رو من درست میکنم، حالا اون پاسخهای تشریحش رو یه گذاشتم، بعد شما میتونید بین خودتون اون رو نگاه بکنید. نه اگه دقت بکنید x به علاوه 1، نه به این شکل x میره داخل x به علاوه 1، بعد x به علاوه 1 باز میره داخل g، g هم رفته داخل f، خروجی شده چی؟ خروجی شده این x منهای 1 در x منهای 5. خب از ما جی ایکس رو میخواد، نیا کن توی این سوال بچه ها، من چون ضابطه اینا همش با هم متفاوته، خودم یه عددی میدم به جای ایکس، یه عددی میدم هرچی دوست داری بده، به جای ایکس من یک میدم، یک بدم اینجا میشه ایکس به علاوه یک، یک بدم اینجا چند میشه؟ یک بدم اینجا میشه 2، نه چون اینجا x به علاوه 1 اینجا میشه 2. خب بعد 2 بره تو g، خب ما g رو که نداریم، چون g رو از ما خواسته، چون g رو نداریم ما نمیدونیم چی میشه. خب حالا ما چون مقدار x رو داریم، پس اینجا این چند میشه؟ این میشه 0، نگاه کن 0 ضرب دادیم که کلا میشه 0، پس خروجی f 0ه، خروجی f 0ه. خب بچه ها خروجی f 0 شده، خروجی f 0 شده، بعد اینجا نگاه کن من چند بذارم 0 میشه، یا چند؟ نه f 0 شده، دقت کن اینجا خروجی f 0ه، x ورودیش باید چند باشه؟ 0 یا منفی 4، صفر یا منفی 4 بشه میشه چند؟ 0. اوکی؟ خب حالا نگاه کن اینجا الان یک بدم 2 میشه،
دقت بکنید بچه‌ها. حالا یه تابعی رو پیدا کنید که به جی اگر دو بدم وایش بشه صفر، میشه گزینه 4. اینو داریم. حالا اون منهای 4 رو ما نداریم دیگه. مثلا اینجا الان اگر به جای x مثلا منهای 5 بزنیم باز همون میشه. بعد ببین همون میشه یا نه. اوکی شد؟ پس اینجوری عدد میدی. قبول یا نه؟ خیلی. این پس از این قسمت. حالا روشی که توی چیز هست، توی خود پاسخ تشریح هست، اونم برید، ولی خب یک مقداری سنگین تر از اینه. خب به سوال بعدی که در مورد این، باز سوال 9 در مورد چیز نیستش، در مورد عرضم وضوع شما ترکیب توابع نیست، سوال 10 هم نیست. سوالی که هست سوال 13ه. بیارین اینجا سوال 13. باز یه سوال خیلی قشنگ میگه آقا نمودارهای خطی F، نمودار تابع خطی F و تابع درجه دوم G محور وای ها را به ترتیب با عرض 2 و 3 قطع میکنن. این یعنی چی؟ یعنی ما یه تابع خطی داریم به این شکل، مثلا اینجا F یه تابع خطی F داریم به این شکله، که اینجا من میتونم مثلا بذارم CX به علاوه چند؟ 2. چرا؟ چون گفته عرض از مبدأش 2ه، CX به علاوه 2. بعد گفته یه تابع درجه دوم G دارم به این شکل، که میگم GX میشه AX2 به علاوه BX. اینجا عرض از مبدأ این چنده؟ 3. عرض از مبدأ این 3 هستش. خب بعد گفته چی؟ گفته اگر FOG این باشه. یعنی چی؟ یعنی الان اگر X بره من FOG نه. خب سوالا اینجوری میاد بچه‌ها، نگاه کن همش با عدد گذاری حل نمیشه، اینو یادتون باشه، همه سوال ها با عدد گذاری حل نمیشون. نگاه کن X میره تو G، G میره تو F. نگاه کن X میره تو G، G هم میره تو F. خروجی شده چند؟ همین 2X2 به علاوه X منهای 1. یعنی چی؟ یعنی الان شما کل G رو، کل این G رو باید ببری به جای x داخل این بذاری. اگه من این کار رو بکنم چه اتفاقی میفته؟ اینجوری میشه. حالا من اینجا باید که سرعتمون بره بالاتر، این رو که حل کردم بذارم. نکن c در a x2 به علاوه bx به علاوه 3 به علاوه 2. نکن کلن من این رو آوردم داخل این گذاشتم. حالا اگه من اینو مرتب کنم، این سی رو در اون ضرب بکنم و اینها، چه جوری میشه؟ میشه نکن آ سی دو، بخشی آ سی ایکس دو به علاوه ای بی ایکس به علاوه سه سی به علاوه دو. این بعد بچه ها مساوی با چی بشه؟ مساوی با همین درجه دویی که خودش گفته. یعنی اینی که الان این آبی رو اینجوری میکنم، این بعد مساوی با این بشه. خب از اینجا A B C در میاد، از اینجا A B C در میاد، اینو خودتون در بیارین. A میشه منفی 2، بعد B میشه منفی 1، C هم میشه چند؟ منفی 1. تمام شد. خب تابع الف رو چجوری نوشتم؟ آبی رو چجوری نوشتم؟ ها A B C، A B C. خب بعد گفتین الف رو چجوری نوشتم؟ تابع F رو چجوری نوشتم؟ ها F. گفتین آقا تابع خطی F یه تابع خطیه. وقتی میگه خطی یعنی چی بچه ها؟ وقتی میگه خطی یعنی F X مساوی با یه A X داره به علاوه یه B. وقتی میگه خطی، خب این B چی بود؟ عرض از مبدأ. اینجا عرض از مبدأ رو گفته 2، خودش گفته، گفته عرض از مبدأش 2ه. اوکی شد؟ ضریب X چجوری اومد؟ آ کجا ضریب X اومده؟ آ خب F
خام احمدی من من کجاشو نفهمید دقیقاً؟ دو گذاشتم اونو. وایستون رو میتونین؟ کجاش اشتباه نوشتم بگین. نه جاش اشتباه نیست. نمیشه سی بی ایکس. ها اینجا آره آره اینجا سی اینجا میشه بی سی ایکس بر های اینجا چون من اوکی؟ خب این که دار اینجا خیلی ها احمدی شما کجا رو مشکل دارین؟ اف ایکس رو نوشتن دو ایکس به علاوه دو نه سی ایکس به علاوه دو این سیه این سیه حالا من فکر کنم یکم بد خط نوشتم این سیه هیچی نمی‌نویسه الان متوجه شدی خواهم احمدی؟ ها؟ چون نمی‌نویسه؟ الان فهمید شد؟ چه اونو؟ اینجا این سیه حالا من دو نوشته این سیه الان فهمید چی شد؟ خب پس کلا نگاه کن اف ایکس با توجه همون اطلاعاتی که داده گفته آقا عرض از مبدأشون دوه نگاه کن عرض از مبدأ دوه اینم عرض از مبدأ سهه خب اینجا میذارم دو و سه یه تابع خطی به این شکل یه تابع درجه دو به این شکل بعد گفته اف بره تو جی نگاه کن جی بره تو اف جی بره تو اف میشه این شبیه هم که توی جزوه حل کردم این بره داخل اون میشه این خیلی خب من کل جی رو گذاشتم داخل اف بعد این مساوی بعد بشه با اون تابع درجه دو بالا با این اینا رو با هم مساوی قرار دادیم یعنی چی الان اینجا دقت بکن اینجا که الان این ای سی مساوی بعد بشه با دو با این صورتی اینجا نکن بعد بشه دو اینجا بی سی بعد بشه یک و سی سه برای دو هم باید بشه منهای یک اینا رو که حل بکنید میاد میرسین به آ بی و سی آب میدین آب میدین خب بعد گفته که حالا اف منهای جی چی میشه خب شما الان آ رو دارید بی رو دارید اف منهای جی که راحت چی میشه به دست میاد دیگه اینجا به جای باشه اینجا به جای A B C عدد میدین نگاه کن به جای C بعد A و B عدد میدین بعد از هم کم میکنیم میشه گزینه 4 اوکی شد؟ خب این از کسی هست مشکل داشته باشه نه حتما بیم برسین خودتون بیم برسین بیم سوال بعدی سوال بعد اینه گفته اگر F این باشه نکن گفته اگر F این باشه G این باشه حاصل این چی میشه نکن X میره X میره میشه X دو یعنی تقسیم بر دو میشه بعد میره داخل G بعد در یک ضرب در دوی میشه بعد میره داخل F این Y میشه خروجی خب حالا نگاه کن ورودی ما جیه نگاه کن اولین تابعی که ما میبینیم جی هستش جی چه ورودی هایی میتونه داشته باشه 3 4 5 7 خب اینجا نگاه کن هر عددی به جای x نمیتونه بیاد داخل چی میتونه بیاد یا 6 باید بیاد که تقسیم بر 2 بشه 3 حالا 3 بره تو جی چند در میاد اینجا میشه 1 دوم باز 1 دوم ضرب در 2 میشه 1 میره تو f چند در میاد 2 در میاد پس الان اگر من 6 بدم x رو بدم 6 y هم میشه 2
پس میشه گزینه 4. اوکیه؟ بعد بقیه گزینه همینجوری. پس بعد 8 بدی، بعد 10 بدی. هر چیز رو نمیتونی بدی. اوکی شد؟ نه این جی ورودی، هر ورودی نمیتونه بگیره. فقط ورودیش بعد چی باشه؟ این یکم بعد بفهمید یعنی چی. ناکن اینجا هر ورودی نمیتونه بگیره. ورودیش فقط میتونه 3 باشه، 4 باشه، 5 باشه و 7 باشه. خب اینجا الان x هر چیزی نمیتونه باشه. پس باید یه چیزی باشه که تقسیم بر 2 شد مثلا بشه 3، یا تقسیم بر 2 شد بشه 4. مثلا ورودیش باید 8 باشه که تقسیم بر 2 بشه چند. من به 8 هم انجام بدم. نه 8 بشه تقسیم بر 2 میشه 4. حالا 4 بره تو جی 2 در میاد، باز 2 ضرب در 2 میشه 4. 4 بره تو اف منفی 2 در میاد. پس من نکن الان اگر 8 رو بدم منهای 2 در میاد، پس گزینه 4 درسته. اوکی شد؟ این از سوال بعدی. خب سوال بعدی که باز مربوط به ترکیب تا سوال 18 رو بیاریم. سوال 18. خب دقت بکنید بچه‌ها، تو سوال 18 ببین الان اینجا گفته آقا منهای 1 و 2 عضو جی او اف منهای 1. باز نگاه کن اصلا کلن طراح چیز رو خیلی دوست داره وارون رو با ترکیب توابق قاطی کنه. نگاه الان شاید شما با خودتون بگین او اینجا ما باید بریم جی او اف رو بسازیم، اینجا بریم جی او اف رو بسازیم، بعدش بیایم چیکار کنیم وارونش بکنیم، بعد این بشه درست. الان این نظر شماست، کسی نظر دیگه نداره؟ چه نظری؟ این رفتی جی او اف رو ساختی و اینا آیه سانه؟ خب آره نه نه کن، مگه ما یادت نمیاد؟ مگه ما نمیگفتیم اگر آ و بی، اگر آ و بی عضو اف منهای 1 باشه بی و آ عضو چی میشه؟ عضو اف میشه. اینو قبول داری یا نه؟ من نه. خب اینجا هم همون کارو میکنیم. خب نگاه کن منفی 1 و 2 عضو جی و اف منهای اون بالا اف منهای 1، ما میایم چیکار میکنیم؟ جاشو عوض میکنیم، میگیم 2 منهای 1 عضو چیه؟ اف جی، خود جی و اف. خب یعنی چی؟ یعنی اگر من یعنی جی او اف دو، یعنی اگه دو رو بدم به این خروجی میشه چند؟ منهای 1. حالا میگم بیا ماشینشو بساز، یعنی منهای 1 میره داخل، در واقع دو میره داخل، دو میره داخل اف، اف میره داخل جی، خروجیش میشه منفی 1، خروجیش میشه منفی 1. درست شد؟ خب حالا نیا کن اینجا جی کجاست؟ اینجاست. خروجی جی منفی 1، پس ورودیش باید چی باشه؟ اینجا باید دعا منهای 1 باشه. باز ورودی اف 2، خیلی سرم انگلیسی نشتم، ورودی اف 2 خروجیش باید چند باشه؟ آی به علاوه 1، یعنی اینجا باید آی به علاوه 1 باشه. من قبلا هم بهتون گفتم توی ترکیب توابع اینجا یک عدد میتونه داشته باشه، یعنی اون آی به علاوه 1 و این دو آی به علاوه 1 اعداد متفاوتی نمیتونن داشته باشن، باید هر دوتاشون یکی باشه، این دوتا باید هر دوتا یکی باشه. خب پس با هم مساوی قرار میدیم، یعنی چی؟ در نتیجه آ به علاوه 1 باید مساوی باشه با دو آ منهای 1. از اینجا آ چند به دست میاد بچه‌ها؟ آ به دست میاد چند؟ آه به دست میاد 2. باید سوال رو بفهمید عزیزان، اگر نفهمید نمیتونید حل بکنید. یز اوکی شد؟ آیه سانه قبول دارین راحت تره؟ خب سوال 19. سوال 19 گفته نمودار تابع fx و gx به صورت زیر هستن، اگر fx سمی باشد مجموعه جواب معادله اف او جی. نه ما معادله اف او جی هم داریم، معادله خطی، معادله درجه 2، معادله اف او جی.
میگه خروجی ما صفره، یعنی x بره تو g، g بره تو f، صفر در میاد. خب حالا اینجا میگه خب وقتی ریشه ما توی نگاه کن x رو به علاوه فلان، مثلا x2 به علاوه 2x به علاوه 1، ما دنبال چی بودیم؟ ما مثلا مساوی با صفر دنبال x های بودیم که اگر من به جای x گذاشتم جوابم بشه صفر. الان هم اینجا دنبال این x هاییم، تو معادله دنبال x هاییم. خب اینجا میگه خروجی f رو داریم، f خروجی صفره، f کجا صفره؟ یا 3 بشه نکن یا 1، توی 1 و 3 چیه؟ صفره. خب حالا نگاه کن اینجا ما پس این ورودیم باید چی باشه؟ الان اینجا این جی رو ما داریم، نگاه کن یک خطه، یه معادله خطه، این معادله خط رو می‌نویسیم. معادله خط رو با همون روشایی که قبلا گفتم بنویسید، این رو خودتون بنویسید دیگه، این ساده است. اگه بنویسم میشه 2x به علاوه 8. خب نگاه کن الان خروجی جی شده 3، خروجی از جی، نگاه کن من پس الان اینجا 2x به علاوه 8 شده چند؟ 3. از اینجا x چند در میاد؟ x میشه منفی 5 دوم. یه بارم شده چند؟ 1. یعنی 2x به علاوه 1، 2x به علاوه 8 شده 1. از اینجا x چند در میاد؟ منهای 7 دوم. این دوتا رو با هم جمع بکنم میشه منفی 12 دوم، میشه منفی 6. تمام شد رفت. خدای کجاش سخت بود؟ یه چیز خیلی ساده. اوکی؟ خب خب بریم سراغ بعدی. سال 22، برد اف او، برد در واقع اف او جی، برد اف او جی امسال تو کنکور اومد، سوال قشنگی هم بود، حالا امروز حلش میکنه. میگه اگر f این باشه و دامنه f این باشه، برد f و f چی میشه؟ میگم آقا برد رو میخوای تشخیص در واقع تشخیص بدی، حالا روش های مختلفی داره. یکی از راحت ترین روش ها اینه که آقا اینجا الان f و f خیلی راحت به دست میاد. f و f یعنی چی؟ f و f یعنی f رو بذار تو f، یعنی الان اینجا شما به جای x باز بذار 2x منهای 3، یعنی اینجا یه 2 باز کن یه پرانتز منهای 3، به جاش بذار چی؟ 2x منهای 3. من اگه مرتبش بکنم میشه چی؟ میشه 4x منهای 9، 4x منهای 9، 4x منهای 9. خوبی هستی. بعد نگاه کن، خب الان میخوام بردش رو تشخیص، یعنی این خطه، من برای این که بیام و دامنه این رو تشخیص در واقع چیز بکنم، به اینکه اینو بیام رسم بکنم، قبلا هم بهتون گفتم هر تابعی رو که خواستی رسم کنی باید دامنش رو هم داشته باشی. خب ما الان اینجا دامنه این چیه؟ این الان اف او اف هست، ولی دامنش چیه؟ دامنش رو از روش زد به دست میاریم. روش زد رو نگاه کن، میگه ضابطه اولی در دامنه دومی. خب دامنه دومی اینجا الان تابع دومی ها چیه؟ F. نکن این الان F تابع دومی، دامنمون چیه؟ اینه، یعنی دامنمون X های بزرگتر مساوی منهای 2 و کمتر مساوی 1. حالا میگه ضابطه اولی رو که ضابطه اولی همین F، باز همین 2X منهای 1، 2X منهای 3 رو بذار داخل این بزرگتر مساوی منهای 2 کمتر مساوی 1. خب اینجا به دست بیار. خب اینجا اگه به دست بیارم منهای 3 میاد اینور و اونور، x میشه چی بچه ها؟ اینجا x میشه x های بین 1 دوم تا 2، یعنی به دست بیارم این میشه x های بین 1 دوم تا 2. حالا آقای محمدزاده اون سوالی که پرسیدی، این نگاه کن این نتیجه زده،
این نتیجه زده. یعنی ما آمدیم ضابطه اولی رو در دامنه دومی قرار دادیم، این شد نتیجه زد. بچه ها ولی من بهتون گفته بودم وقتی از روش زد استفاده میکنین، نتیجه زد رو که به دست آوردین با دامنه اولی باید اشتراک بگیرید. دامنه اولی چیه؟ افه. باید با دامنه این من اشتراک بگیرم. الان دامنه اف خودش گفته شن این دامنه اولی، پس این نتیجه زد دامنه اولی هم اینه. دامنه اولی میشه x های بزرگتر مساوی منهای 2 کمتر مساوی 1. از این دوتا اشتراک بگیرم چی میشه؟ نکن از این دوتا اشتراک بگیرم، پس دامنه f و f میشه چند؟ از 1/2 تا 2. این میشه دامنه ارزم بزرگشون دامنه f و f. حالا برد f و f چون تابع خطیه، چون تابع خطیه میخوای بردش رو به دست بیاری، برد f و f میشه چی؟ میشه 1/2 اینجا بذار، 1/2 اینجا بذارم چند میشه؟ میشه منهای 7. بعد دورم که بذارم چند میشه؟ دورم بذارم میشه منهای 5. پس میشه گزینه 4. چون تابع خطی همین ابتدا و انتهاش رو بذاری جواب میده. چه گزینه 4. هر جاشو نفهمیدی بگو که توضیح بدم. این یه روش. از دستگاه منظور از ماشینه دیگه. آره الان میخوام با اونم حل کنم. اما از منظور ماشین آره. خب حالا این روش چی؟ روش ارزم بزرگ ریاضیوارش، روش جبری. اینو داشته باشین، الان میخوام اینو با یه روش دیگه هم حلش بکنم. اینو میخوام فهمیده باشین. خب اینو بچه‌ها فهمیدین؟ کجاش مشکل داره این رو؟ نه ما اینجا الان یاد گرفتیم چجوری ضابطه اف او اف رو به دست بیاریم، به دست آوردیم. یاد گرفتیم چجوری دامنه اف او اف رو به دست بیاریم، اینجا هم به دست آوردیم. بعد اشتراک گرفتیم شد این. حالا ابتداش رو گذاشتیم اینجا، انتهاش هم گذاشتیم تو همون، در واقع اینجا گذاشتیم، به جای x گذاشتم 1/2 شد منفی 7، به جای x گذاشتم 2 شد منفی 5. اوکی؟ خب حالا نگاه کن یه روش دیگه میخوام بگم که از این راحت تره. اینم باید یاد داشته باشیم بچه‌ها، اونم باید یاد داشته باشیم. روش بعدی از همون دستگاه بریم. ببین سوال کنکور امسال از این برد اومده بود. ببین اصلا سوالا رو میگن سخت بوده دیگه، ولی همش تو همین جزوه شبیهش هست. خب یعنی اگه دانش آموز واقعا کار کنه چیز عجیب غریبی نداره. x میده تو f، سال بعدم هم همینه. خب میخوایم برد رو تشخیص بدیم. برد یعنی تغییرات خروجی. خب f بچه دامنش چیه؟ از منهای 2 تا 1. یعنی الان دامنه این از منهای 2 تا 1. این میره داخل f. f یه تابع خطیه. اینا که الان تابع ما اینه، من اگر چون تابع خطیه من بعد چیزم هست دیگه، سودی هم هست، یه همچین شکلی داره، یه همچین شکلی داره. خب اینجا الان برد این بچه، من برد رو میخوام دیگه، کمترین ارتفاعش مثلا میشه اینجا که همون منهای 2، یک هم میشه اینجا مثلا. خب اگه منهای 2 به این بدم چند میشه؟ به جای ایکسش بذارم منهای 2 میشه منهای 7، منهای 5 ببخشید، میشه منهای 7. این خروجیش میشه چند بچه؟ میشه منهای 7 تا چند؟ بعد اگه 1 بدم چند میشه؟ 1 تا 2 تا منهای 1. درسته؟ آیا معرضه تا اینجا اوکیه؟ خب آره باز دوباره نکن، فقط اینجا اعداد من اشتباه به دست نیاوردم. منهای 2 بدم منهای 7.
حالا اگر من منهای 7 رو بذارم داخل، حالا باز نگاه کن، این همین اعداد میشه چی؟ میشه دوباره ورودی همین F. خب آره بعد محدودش کنیم. خب دقت بکنید بچه‌ها، این این میشه چی؟ این میشه ورودی F. ولی من اینجا منهای 7 رو نمیتونم بذارم داخل. چرا؟ چون این F ورودی هایی که میپذیره از منهای 2 تا 1 هست. از من اصلا از منهای پذیر باید محدود کنم. محدود کن. من اینو اگه محدود کنم نکن، فقط از منهای 2 تا منهای 1ش رو میتونم بدم. باز از منهای 2 تا منهای 1 رو بدم داخل F، باز خروجیش میشه از همون منفی 7 تا منفی 5، میشه گزینه 4. اوکی؟ نه با این روش چیزه. خب پس نه ما زمانی که وقتی میگه برد، یکی از روش هایی که داریم همین ماشین رو بکشین. آره این بهتره. خروجی در واقع تابع اول رو به دست بیارین. خروجی وقتی برد رو میخواد بچه ها، خروجی تابع اول رو به دست بیارین، بعد بذارین تو در واقع خروجی تابع دوم، یه تغییرات خروجی اول رو به دست بیارین، بعد بیارین تو تغییرات خروجی دوم بذارید، ببینید چی میشه. حواستون به دامنه هم باشه. نگاه کن الان اینجا یه دفعه نیایید منفی 7 رو بذارید داخل F. اصلا منفی 7 نمیتونه بره داخل. باید بیان چیکار کنم؟ دامنه‌ش رو محدود کنم. میگم درسته این گفته از منفی 7 تا منفی 1، ولی از منفی 7 تا منفی 1 نمیتونه بره داخل. از منفی 2 به بعدش میتونه بره داخل. خب از منفی 2 بعدش هم که بره باز میشه همون منفی 7 تا منفی 1. حالا نگاه کن بریم سراغ سایت سنجش و سوال کنکور امسال رو با هم ببینیم که چه شکلیه. خب من همین یک بار دانلود نکردم. اینجا نکن. آره واقعا. خب سوال رو ببین. اینجا برد اینو خواسته. خب اون بچه‌هایی که با من داشتن میدونن. حالا چی میدونن؟ الان بهتون میگم. اینجا نگاه کن. همینجوریش ترسنه. خب دقت کن، میگه که آقا اگر F این باشه، اگر F این باشه و G تابع درجه دو مثل این باشه، برد این چی میشه؟ دیگه ما عرضم بزرگ، دیگه ما از برد F و G نمیترسیم، دیگه یاد گرفتیم. خب نگاه کن، برد F و G رو من میخوام اینجا، برای اینکه برد F و G رو رسم در واقع به دست بیاریم، بهترین کار همین ماشینه. ماشینش رو بکش. خب من ماشینش اون بالا نمیشه، اینجا میکش. نگاه کن X میره تو F، F هم میره تو G، این هم میشه خروجی. خب بچه ها الان من توی درسی که به شما میدادم بهتون گفتم بچه ها این F چیه؟ 2X منهای براکت 2X بردش بین چند تا چند تغییر میکنه بچه ها؟ F وقتی میگیم 2X، من بهتون قبلا گفته بودم U منهای قدر براکت U دامنش بین 0 تا 1، خانم جلالی بین 0، اینا 0 بسته تا 1 باز، یعنی الان خروجی F میشه از 0 بسته تا 1 باز. خب 0 بسته تا 1 باز اون 2 نیست آقای محمد. نکن اینجا دقت بکنید، اینجا 2x الان اینجا اگه دو، شما همه شما حفظ کردید این x منهای براکت x میگید بین 0 و 1، بعد که اینجا الان 2 باشه، یعنی 2x منهای
به راکت 2x اینو میگید که از 0 تا 2 نه این اصلا اینجوری نیست، اینم اینم بردش میشه همون، اینو یادتون باشه، اینم بردش میشه چی؟ میشه همون. پس این حواستون باشه. خب ارزش نه از فاکتور هم نمیخواد بگیرین شما از اون داخل. الان من دارم اینو دارم میگم به شما خانم جلالی، یو من اینو قبلا هم تو کلاس گفتم، یو منهای براکت یو میشه بین 0 تا 1. خب اصلا فاکتور اینم نمیخواد بگیرین. حالا نگاه کن تابع بعدی ما چیه؟ جیه، بردش رو میخواد دیگه، درسته؟ جی چیه؟ یک درجه دو. خب من اون درجه دو رو رسمش میکنم، یکی از ریشه هاش صفره، یکی از ریشه هاش هم چنده؟ 4. قیافش هم روی سمت پایینه. خب اینجا چنده؟ این وسط هم 2ه، اینجا چنده؟ 4ه. میگم آقا اگر صفر بدم، یعنی صفر بدم اینجا میشه، یک بدم به این تابع میشه چند؟ 3. توی یک ارتفاع هم 0، 3. یعنی پس برد من از چند تعریف میکنه؟ از صفر بسته تا 3 باز، میشه گزینه 2. اوکی شد؟ میشه گزینه؟ این اصلا سوال سختی نبود، به سوال بسیار مفهومی و خیلی قشنگ، اصلا سوال سختی هم نبود، فقط کافی بود که یکم حواستون رو جمع بکنید. خب شاهراد، خب بریم حالا سوال بعدی. این سوال بعدی که میخوایم حل کنیم، سوال 24 رو که الان حل کردم، سوال یعنی که با مثلثاته. سوال بچه ها نکن، یه تابع الان که الان اگه که الان برد تابع F بیشتر از 2 بود، خب یعنی چی؟ ها بیشتر از دام، خب دیگه باز ما میگیم برد یعنی چی؟ منظور شما اینه، میگه اگه تو هم سوال قبلی به این شکل بود، مثلا اینجوری بود، خب اینجا که 2 هست، بعد مثلا از اینجا میشد، یعنی میگفت آقا این 0 تا 3. خب اینجا نگاه کن، بیشترین ما برد رو چی میگیم؟ برد رو میگیم کمترین ارتفاع تا بیشترین ارتفاع. بیشترین ارتفاع اینجا چنده؟ مثلا اینجا اگر 2 باشه میگیم 0 تا 2. به همین باید برد رو رسم بکنیم، برد رو میگیم کمترین ارتفاع تا بیشترین ارتفاع. خب حالا بچه ها نگاه کنید، ترکیب تابع با وارون خودش، من یادتون باشه بهتون گفتم ترکیب تابع با وارون خودش دو حالت داره، یا F او F منهای 1، یا F منهای 1 او F، که در هر دوتا ضابطه میشه Y مساوی با X، یعنی هر چی بدم همون رو میگیرم، فقط تنها تفاوتی که داره دامنه این بالایی میشه دامنه، در هر تا میشه دامنه تابع، میشه دامنه سمت راستی، توی پایینی میشه دامنه F، تو بالایی میشه برد F، چون دامنه F منهای 1 میشه برد F. این سوال 26. ها خیلی خوب، این از این قسمت. خب حالا نگاه کن، پس ما میگیم الان ببین ما را اینجا فهمیم چون ما اینو داریم، خب میگیم آقا ضابطه‌مون که y مساوی با x، دامنه‌ش هم میشه برد f، یعنی دامنه OF OF منهای 1 میشه برد f. خب f اینه. حالا من میخوام ضابطه f، اینجا از من ضابطه f OF منهای 1 رو خواسته دیگه، خب اینجا از من این رو خواسته f OF منهای 1. خب نیا کن، دامنه این الان برد F، یعنی این یک ورودیه، یعنی یک میدم، یک بدم یک میشه، یک ورودیه دیگه من آیه که آ بدم آ بد بشه، یک ورودیه دیگه من منهای 3 که منهای 3 بدم باید منهای 3 بده، یک ورودیه من 5 که اگه 5 بدم باید 5 بشه. این چیزیه که من میسازم خودم، اصلا به این سواله
این قسمت بالا کاری ندارم، اینو من خودم از اون ساختم. حالا با این مقایسه میکنم، با این مقایسه میکنم ببینم که چی به چیه. خب تا اینجا قبول داریم بچه ها؟ این دوتا الان باید یکی بشه دیگه. خب الان اگه اینا یکی بخواد بشه چه اتفاقی میفته؟ چیا باید با چیا برابر باشن؟ چی من نفهمیدم؟ من یه چند دوری اوکی، حالا اینو با هم مقایسه کنید. مقایسه بکنید دیگه به دست میاد. نگاه کن مثلا من مقایسه بکنم اینجا این با این برابره، خب پس M میشه 1. بعد اینجا من R رو میگیرم با این، اینجا مثلا منهای 3 رو میگیرم با این، N میشه منهای 3. بعد اینجا این کا و پی رو هم میگیرم با این. خب برای کا پس به این شکل میشه، M مساوی با 1 میشه، A میشه 3، بعد N میشه منهای 3، P میشه 5 و K میشه مثبت یا منفی 1. خب حالا ما هم میتونیم مثبت 1 بگیریم هم میتونیم منفی 1 بگیریم. بعد گفته بیشترین حالت مثلا بیشترین حالت و کمترین حالت، یه بار با مثبت 1 در نظر بگیرید که بیشترین حالت رو به شما میده، بیشترین مقدار رو به شما میده، یه بارم با کای منفی 1 بگیرید که میشه 5 یا 7. اوکی؟ چیز سختی نبود، فقط شما کافی بود. چجوری زوج مرتب رو به دست آوردم؟ نگاه کن اول اومدم اینجا تو این قسمت، اینجا گفتم نگاه کن ما میخوایم اف او اف منهای 1 رو به دست بیاریم دیگه، درسته؟ اف او اف منهای 1، اف او اف منهای 1 اگه یادتون باشه میگفتیم این ضابطش اصلا هیچ ربطی به کسی نداره. نه فرق نمی کنه درسته، همین به اسمه. حالا خودتون هم باز امتحان بکن اینجا نکن، ایگرگ میشه ایکس، ایگرگ میشه چی؟ ایکس. ضابطش که همیشه این میشه، ما بهتون گفتیم زمانی که شما یک تابه دارین بعد دامنش هم به دست بیارین. خب الان دامنه این میشه دامنه این راستیه، این راستیه اف منهای یکه، دامنه میشه پس دامنه نکن دامنه اف و اف منهای یک میشه دامنه سمت راستی، میشه دامنه اف منهای یک. که من قبلا هم بهتون گفتم دامنه اف منهای یک با برد اف برابره. خب الان پس ما ضابطه داریم ایگرگ مساوی با ایکس، یعنی هر چی به ایکس بدم وای هم میشه همون. خب دامنه این هم که میشه برد اف، اف کدومه بچه ها؟ اف اینه، اف اینه. خب من الان اینجا نکن دامنه اف منهای دامنه اف او اف منهای میشه برد این، یعنی یک بردیم یکه آی منهای 3 و 5. الان شما که به توان دو به علاوه اوکی شد؟ چرا؟ خب کجا رو میگین شما؟ یکویم که مشکل نداره، حالا میتونید میتونید اونم بگیرید. کجا رو میگه محمدزاده؟ ها میگی چرا؟ خب الان نگاه کن میگی چرا این رو منهای 3 نگیریم، درسته؟ خب اون اگر منهای 3 بگیریم کادو به علاوه 4 یه عبارت هموار مثبته، جلوش منفی 3 نمیشه، اونجا به تناقض میخوردیم. این از این دیگه چیه؟ سوالی؟ یه نداریم؟ خیلی خوب. بعد نگاه کن همون دیگه حل شد دیگه. خب این و این رو که آ و آ هم نمیتونی بگیری پس این و این رو بعد بگیری منهای 3 و منهای 3. لا مشکل؟ سال بعدی اینو که رو هوا انجام بدیم نگاه کن میگه اف او اف منهای 1، اف او اف منهای 1. اصلا ما به این تابه کاری نداریم، وقتی یه تابه با وارون خودش در واقع ترکیب بشه ضابطه ایگرگ مساوی با ایکس میشه. نگاه کن اینا ایگرگ مساوی با ایکس الان گزینه
3 و 4 خط میخوره، اینا هیچ کدوم ایگرگ مساوی با ایکس نیستن، ایگرگ مساوی با ایکس میشه نیمساز ناحیه اول و سوم. خب حالا دامنه این بچه ها ببینید، ما دامنه هم میخوایم دیگه، دامنه این با دامنه اف برابره، همین دامنه ای که اینجا گفته دامنه این مساوی با دامنه اف، دامنه اف از چنده؟ از منهای دو تا یکه، پس بعد ما از منهای دو تا یک رو انتخاب، این گزینه یک هم نمیشه، میشه گزینه دو به همین راحتی. خب اوکی بچه ها؟ خب سوال بعدی، سوال 28 گفته اگر اف ایکس این باشه و جی ایکس این باشه وضعیت یک نواحی تابع اف او جی، تابع اف او جی رو من اگه بخوام بسازم جی میره تو اف، یعنی اول ما بیایم این رو ترکیب بکنیم، تابع رو بسازیم، بعد بیایم در مورد یک نواحی صحبت بکنیم، جی میره تو اف، یعنی این تابع اینجا کلا میره به جای ایکس میشینه، پس ضابطه اف او جی ما میشه چی؟ یه پرانتز باز کن داخلش ایکس منهایی بذار توان دو، اینجا هم نکن ایکس منهای یک بذار به توان دو به علاوه یک، من اگه این رو مرتب بکنم میشه ایکس منهای یک، پایین هم میشه ایکس منهای یک به علاوه یک، کلن تابع میشه این ایکس منهای یک روی ایکس، این اگه تقسیم بکنم میشه یک منهای یک ایکس، یک منهای یک ایکس. خب اینو حالا میام چیکار میکنم؟ رسمش میکنم. اگه بیام این رو رسم بکنم از چیا میتونم رسم بکنم؟ از عرضم به حضور شما انتقال ها، ما نگاه کن یه من یک، این یک روی وای اثر گذاشته، این منهای یک هم روی ایکس میتونیم اثر بذاریم یا رو همون وای میتونیم اثر بذاریم، ما تابع ایگرگ مساوی با ایکس همون به این شکله، ایگرگ مساوی با یک روی ایکس، یه تابع گویای به این شکل. خب این ایگرگ مساوی با یک ایکس همه، حالا وقتی میگه که حالا در یک منفی ضرب شده دیگه، این وقتی در یک منفی ضرب شده شما میتونید اون منفی رو روی ایکس ها اثر بدید، میتونید روی وای ها اثر بدید، فرقی هم نمیکنه، در هر صورت یک شکل میشه، یعنی چون متقارنه به یک شکل میشه. خب پس من فرض میکنم اومدم این رو نسبت به محوره، یعنی یک ایکس همه، من منهای یک روی یک ایکس هم رو در واقع قرینش بکنم به این شکل میشه، قبول داری اینو؟ این قبول داری بچه یا نه؟ بعد این الان میشه ایگرگ مساوی با منهای یک روی ایکس، حالا یکی هم بیارم بالا به این شکل میشه، یکی هم بیارم بالا به این شکل میشه، به این شکل. خب حالا نگاه کنید بچه ها اینجا چرا؟ چون نگاه کنید شما چه نسبت به محور، آره چون چه نسبت به محور x قرینه بکنید چه نسبت به محور y قرینه بکنید، در هر صورت این در میاد، در هر صورت این در میاد، این که اینجا میشه، فرقی هم نمی‌کنه نسبت به کدوم، این کار انجام بدید، یعنی هم نسبت به محور x ها قرینه کنید هم نسبت به محور y ها قرینه کنید، این میشه. خب دیگه به همین فرق نمی‌کنه، چون جواب یکی میشه فرق نمی‌کنه. اوکی؟ اینم که یکی. خب حالا ما نگاه کن الان ضابطش رو ب... یعنی نمودار رو ضابط اینا به دست آوردیم، ولی باید دامنه این رو هم به دست بیاریم، یعنی از کجا تا کجا بچه، این از کجا تا کجاست، آیا همه آره نه، ما باید بیاییم به دست بیاریم ببینیم از کجا تا کجا میشه. خب نکن اینجا هم یکه ها، ببین اینجایی که این برخورد کرده، نه من به ایکس بدم یک، وای هم میشه صفر، اینجا یکه به این شکل. خب حالا من میام چیکار میکنم؟ دامنه این رو اول به دست میارم، اول میام دامنش رو به دست میارم، اگه دامنش رو به دست بیارم چجوری میتونم دامنه این رو به دست بیارم؟ میگیم دامنه اولی، خب یا یک کار میتونیم کنیم، الان اینجا ما ضابطه اف او جی رو به دست بیاریم، چی؟ خب اینجا الان ما ضابطه اف او جی، ما دامنه رو چجوری به دست میآوردیم؟ میگفتیم بزن از همون روش عادیمون بریم، ضابطه اولی در دامنه دومی،
درسته؟ این الان دامنش چرا از اون شکل نمیگه؟ خب من این کل اف، یعنی الان چون دامنه رو نداری من نمیدونم دامنش، من شکل رو کشیدم، این شکل شکل اینه، این شکل شکل اینه، این شکل اینه. خب اینو من اینجا کشیدم، ولی من دامن، ولی ما نکن دامنه این اف او جی رو من ندارم، باید بیام دامنه اف او جی رو حساب بکنم، دامنه اف او جی رو به دست بیاریم، بعدش ببینیم از شکل از کجاش قبوله. حالا دامنه اف او جی الان، حالا خودتونم به دست میارم، الان به دست میارم، الان فعلا میخوام گیجتون نکنم، دامنه اف او جی رو بیایم به دست بیارین میشه از یک بسته تا مثبت بی‌نهایت، این دامنه اف او جی میشه. خب حالا بعد اونو میگم چجوری به دست آوردم. نگاه کن، پس کل این شکل قبول نیست، از کجاش قبوله؟ از یک تا مثبت بی‌نهایتش قبوله، از یک تا مثبت بی‌نهایتش قبوله. یعنی چی؟ یعنی از اینجا، از اینجا به بعدش قبوله، این قبلیاش قبول نیست، اینایی که رنگ بنفش میکنه اینا قبول نیست، اینا قبول نیست. خب حالا تو ناحیه‌ای که سبزه، بچه چجوریه؟ سعودیه، درست شد؟ پس اینجوریه. شما نگاه کن، من بهتون چندین بار گفتم، چندین بار گفتم بهتون که آقا وقتی که میخواین عرضم بزرگ شما یک تابه، چشم الان میگم، نگاه کن وقتی که بهتون، من چند بار گفتم وقتی که از شما در مورد الان اف او جی یک تابه جدیده دیگه، این تابه جدید یک ضابطه داره که ما به دست آوردیم، اینه ها رضایی، دقت بکنید، این تابع جدید ما یک ضابطه داره که اینو به دست آوردن. خب این ضابطش، بعد یک نمودار داره که ما نمودارشو رسم کردیم، میشه این کلش، حالا بذار اینا رو پاک کنه، این میشه نمودارش، این نمودارشه. ولی دامنه هم باید داشته باشه. خب از کجا تا کجا همش میتونه باشه؟ نه، نه، تو کل بازی الان که بعد ببینیم از کجا تا دامنه این تابه از کجا تا کجاست، بعد ببینیم دامنه اف او جی رو به دست بیاریم. حالا دامنه اف او جی رو به عنوان تعمیم خودتون به دست بیارین، دامنه اف او جی میشه یک تا مثبت بی‌نهایت، یعنی ضابطه اولی رو در دامنه دومی قرار بدین. یعنی این نموداری که من اینجا کشیدم همش قبول نیست، اینو من چندین بار هم تو اعمال جبری بهتون گفتم، هم اینجا دارم میگم، اینا قبول نیست. فقط از کجاش قبوله؟ از یک تا مثبت بی‌نهایتش قبوله، یعنی اینجا قبوله، توی این بازه هم سعودیه، تو بقیه بازه که میتونه در واقع شکل‌های مختلفی داشته باشه. اینجوری حفظ نکنید بچه‌ها، باید دامنش رو به دست بیارید، چون نگاه کنید خامه اصلا این غیر یک نواست، این نگاه کن میاد تا اینجا، نگاه کن الان اگه کلش رو بگیرین، کلش رو بگیرین به این شکل میشه، کلش رو که بگیرید به این شکل، نه از اینجا، اینجا سعودیه، یک دفعه میاد پایین باز سعودی میشه، این غیر یک نوا میشه توی کل بازه که سعودی نه. الان فهمید شد؟ یعنی داره میره بالا، یک دفعه میاد پایین بعد میره بالا، این پس تو کل بازه سعودی نیست، پس حتما دامنش رو باید به دست. نگاه کنید بچه‌ها، اینو من یه چیز به شما بگم، وقتی ما دو تا تابه رو با هم جمع میکنیم یا از هم کم میکنیم یا در هم ضرب میکنیم یا با هم تقسیم میکنیم یا در هم ترکیب میکنیم، تابه جدید یک تابه جدیدی ایجاد میشه که اون دامنش، ضابطش، بردش، همه چیزش متفاوته. باید اینا رو بیایم چیکار کنیم؟ بیایم و اینها رو، ولی سودی اکید نگفته همون، آخه اونجا اصلا به این غیر یک نوای آقای محمدزاده، اینجا داره میره بالا، یک دفعه میاد پایین باز میره بالا، این اصلا در آر که غیر یک نوا هستش. پس اینو حتما یادتون باشه بچه ها، توی برد دامنه ضابط، اصلا اف او جی میگم، خیلی از من دیدم اون یکی تیکه نزولی داره، خب همون دیگه کلا در کل که غیر یک نواست. من خیلی از مثلا دیدم بچه ها آوردن جزوه های افراد مختلف،
مثلا تو بحث ترکیب توابع فقط اومدن همون ماشین رو گفتن، بعد میگن آقا با همون ماشین میشه همه رو حل کرد، در صورتی که واقعا این نیست. باید شما تمام نکات رو یاد داشته باشید، تمام نکات یک ترکیب توابع یاد داشتین، رسم کردن آقا اینجا باید انتقال ها رو یاد داشته باشین، تابع گویا رو یاد داشته باشین، دامنه به دست آوردن رو یاد داشته باشین، اشتراک اجتماعی گرفتن رو یاد گرفته باشین. اینایی که شما رو متفاوت میکنه با یک دانش آموزی که در واقع سطحی میخونه و یک دانش آموزی که عمیق میخونه. پس حتما اینها رو دقیق کار بکنید. من نکنید انتظاری که از شما دارم اینا رو اینه که تک تک این سوالها رو مرتب بشینید تحلیل بکنید که چرا اینجوری شد، چرا این منفی اونجا تاثیر داره، چجوری انتقال دادیم، چرا دامنه این میشه یک تا مثبت بی‌نهایت، دامنش رو به دست بیاریم و این کارا رو انجام بدید که بشه یک فردی که ریاضی رو قشنگ بلده. واقعا شما بچه‌ها الان اینجا رو دقت بکنید، اینجا این سوالی که اینجا هست واقعا با عدد گذاری میشه حل کرد؟ آیا این سوال رو من از شما دارم، اینجا میشه با عدد گذاری حل کرد؟ نه. اینجا شما باید اطلاعات داشته باشید، باید قشنگ درک کنید اصلا برد اف او جی رو چجوری به دست میارن. ماشین رو رسم کن، ماشین رو رسم کن، خروجیه. من حالا جالبه بهتون یه چیز بگم، الان شما میگی این چقدر سخت بوده دیگه، درسته؟ یک سوال دیگه ان شاء الله هفته بعد براتون حل میکنم. این سوال نکن، این سوال رو به عنوان تمرین برای جلسه و خودتون حل بکنید. ببین چه سوالیه، برد اف او جی رو میخواد، براکت داره، از اون سختر، از اون سختر. اینو که کسی که این رو حل کرده باشه اون براش آب خوردنه. حتما برای جلسه بعد این رو حل بکنید. باز انشالله جز این ترکیب توابع خیلی مهمه. من نکنم اون فصلهایی که میدونم هر سال سوال میاد، بله فکر کنم اون گزینه 3 میشه، اون فصلی که میدونم، نه گزینه 1 میشه، مجموعشو خواسته. عرضم به حضور شما که وقتی که هر سال سوال میاد، من اون فصل رو قشنگ میام کامل در واقع خیلی به صورت مفهومی براتون کار میکنم که انشالله یک نتیجه خیلی خوب بگیرید. خیلی خوب، امیدوارم که موفق باشید. جلسه بعدم ادامه ترکیب توابع، بقیش دیگه ساده است، اون چیزایی که در مورد ترکیب توابع هست اونا رو باهاتون کار میکنیم که مسلط بشید. امیدوارم که موفق باشید. خدا حافظ شما.